به نام خدا. سلام، حسین زاره هستم از موشن کیو و تو این جلسه قراره این روتیشن 3D رو با هم دیگه انجام بدیم. پس تا آخر ویدیو همراهیمون کن. خب اینجا من یک کامپوزیشن جدید 1920 در 80 سی فریم میسازم. اسمش رو هم میگذارم مین که به عنوان کامپ اصلی میخوام ازش استفاده کنم. برای ایجاد اون باکس و تکست من میخوام از پریست های آماده افتر افکت استفاده کنم. اگه وارد بخش افکت اند پریست بشید، انیمیشن پریست رو باز کنید، داخل پریست ها بیاید اینجا شیپ رو باز کنید، المنت ها 2D تکست باکس رو اینجا میبینید. این رو بگید بندازید داخل کامپوزیشنتون. این باکسه خیلی داینامیک و جذاب و جالبه. اگه شما بیاد اینجا یه متنی بنویسید، مثلا آموزش افتر افکت، حالا من این متن رو بیام وسط چینش کنم، انکر پوینتش رو هم بگذارم مرکز. اگه وارد تنظیمات این حالا باکسه بشید، از قسمت اول لایر رو اگه بذارید روی متنتون، میبینید که این باکسه دقیقا اندازه متنتون میشه و خیلی هم داینامیکه. الان اگر بیاید متنتون رو تغییر بدید، میبینید که اون باکسه هم همراه متنتون تغییر پیدا میکنه. خب من یک کمی میخوام این باکسه رو شخصی سازیش کنم. وارد تنظیمات افکت کنترلش میشم، یک کمی میام اسکیلش رو زیاد میکنم و حالا اگه این تیک چک باکس رو بردارید، اسکیل X و Yش جدا میشه و یک کمی به اسکیل Xش میخوام اضافه بشه و دیگه گوشهاش رو هم میخوام گردتر کنم. این رو هم میگذارمش روی 90. خب به نظرم خوبه. اینجا رنگش رو هم میتونیم تغییر بدیم. من حالا استروکر رو میخوام باشه، رنگش رو میگذارم روی نارنجی و یه لایر استایل بهش میدم. روش کلیک راست میکنم، از قسمت لایر استایل ها بول اند انباس رو بهش میدم. از بخش حالا تنظیمات بول میام سایزش رو میگذارم روی مثلا 60. یک کمی این رو هم نرمترش میکنم، بولش رو نرمتر میکنم. به نظرم خوبه. خب این شد از حالا باکس مرجع ما. من این دوتا رو میام میگیرم و کنترل شیفت سی میزنم، اسمش رو میگذارم 1 و پریکامپشون میکنم. خب حالا این پریکامپی که انجام دادیم اندازه خود کامپه. ببینید من این رو بعدن میخوام این باکسه رو انیمیتش کنم. این باکسه رو که بخوایم انیمیت کنیم، این پریکامپش چون بزرگ هست یک کمی حالا رو اعصاب دیگه انیمیت کردن این کامپ بزرگ. برید وارد همین کامپ پریکامپ یکی که ساختید بشید و بیاید که کامپش رو کوچیک کنید. مثلا از قسمت کامپوزیشن سیتینگ یا این کامپ رو کوچیکش کنید که حالا خیلی باکسش بزرگ نباشه. من این رو میگذارم روی 1000 و حالا ارتفاعش رو هم میگذارم روی 300 که این شکلی میشه. برگردید توی کامپ اصلی، میبینید که این باکس کوچیک‌تر شده. الان راحت تر میتونید انیمیت انجام بدید روش. خب حالا توی مرحله بعدی من میخوام از این پریکامپم داپلیکیت بگیرم، 3 تا داپلیکیت بگیرم، رنگش رو تغییر بدم. ولی اگه بیاد داپلیکیت هاتون رو از پنل تایملاین انجام بدید، بعدن هر تغییری که روی یکی از پریکامپا انجام بدید روی همش اعمال میشه و من اینو نمیخوام. میخوام که هر پریکامپ خودش برای خودش مجزا باشه و هر تغییر اعمال کردن فقط روی خودش اعمال بشه. به خاطر همین باید از پنل پروژکت بیاد از پریکامپتون داپلیکیت بگیرید. من پریکامپ 1 رو انتخاب میکنم و کنترل دی میزنم و 3 تا کپی ازش میگیرم. حالا اینها رو با شیفت انتخاب میکنم، میارم داخل تایملاین، روشون کلیک میکنم که همه کامپوزیشن ها باز بشه و حالا شما میتونید متنتون رو هم تغییر بدید. من گفتم که داینامیکه دیگه این، ولی من اینجا متن رو نمیخوام تغییر بدم، فقط رنگ ها رو تغییر میدم. خب این از 4 تا پریکامپ. من دیگه باهاشون کاری ندارم. این 4 تا پریکامپ رو اینجا میبندمشون. حالا همگی رو میگیرم و 3D میکنم. اگه این پنل 3D رو ندارید، کافیه اینجا تاگل سویچ رو بزنید که براتون نمایش داده بشه. حتما مطمئن بشید که موتور رندر افتر افکت روی کلاسیک 3D باشه. و حالا اینجا میام یه کامرا اد میکنم. اینجا کامرا رو انتخاب میکنم، یه کامرای معمولی 35 میلیمتر روی وان نوت باشه و همین رو اوکی میکنم. خب تو این مرحله من باید این 4 تا باکسم رو بچینم. یکیش میخوام جلوتر بیاد، یکیش عقبتر، یکیش بالا و یکیش پایینتر.
میام اینجا دو ویو رو انتخاب میکنم، ویو دوم رو کلیک میکنم اینجا و نماش رو میگذارم روی تاپ، یعنی از بالا به این آبجکت هام نگاه کنه. 4 تا آبجکت من میبینید اینجا هستن، همگی در یه راستا قرار دارن. من میخوام که حالا یکیشو بیارم جلو، من اینجا همه رو انتخاب میکنم، پی رو میزنم که پوزیشنشون برام نمایش داده بشه. خب من میخوام یکیشو بیارم جلو. خب میبینید وقتی اینو مثبتش میدم این میره به سمت عقب. پس اگه اینجا من 300 تا بهش اضافه کنم، این 300 پیکسل میره به سمت عقب. بعدی رو چون 300 تا دادم رفت عقب، پس منفی 300 تا که بدم میاد جلو. درسته؟ این از عقب و جلو باکس های من. خب این از باکس های عقب و جلو من. دوتای بعدی میخوام بالا و پایین قرار بگیرن، بنابراین میام روی وایشون اینجا حرکت میدم. میبینید وقتی حرکت میدم این باکسه میاد به سمت پایین. عددش رو نگاه میکنم میبینم مثبته. یعنی چی؟ یعنی اگه عدد مثبت بهش بدم میاد به سمت پایین. اینجا کلیک میکنم و از روی کیبورد به علاوه رو میزنم و 300 رو بهش اضافه میکنم که حالا اون محاسباتم درست بشه. بعدی رو دیگه میخوام بره بالا، میام منها میکنم، منهای 300 رو اینجا بهش حالا ازش کم میکنم که اون بعدیه بره به سمت بالا قرار بگیره. خب این پنل های من چیده شد. الان چطوری چیده شد؟ بیام اینجا حالا نمای کاستوم ویو رو انتخاب کنم. اینجا میبینید من الان 4 تا پنلم رو درست چیدم، عقب، جلو، بالا و پایین. حالا شاید براتون سوال بشه که خب این آسون بود، 4 تا بود دیگه، خیلی راحت تونستیم اینجا دقیق بچینیمش. اگه مثلا 6 تا بود چی؟ 8 تا پنل داشتیم چی؟ این توی این گوشه ها مثلا چطور میشد این پنل ها رو قرار داد؟ برای اون من یه ترفندی دارم که توی جلسه آینده خدمتتون عرض میکنم. حتما جلسه آینده رو هم پیگیر باشید. ولی الان میخوام بیس کار رو بهتون بگم، چون اگه اون رو بخوام وارد اون فضا بشم تایم ویدیو هم خیلی بالا میره. پس جلسه بعدی رو هم حتما نگاه کنید، کامل کننده این جلسه هستش. خب من این 4 تا رو چیدم. توی مرحله بعدی اینجا میام تک ویو میکنم، همه رو میام به یه نال آبجکت وصل میکنم چون همگی رو میخوام روتیت بدم. اینجا کلیک راست میکنید، از قسمت نیو نال آبجکت رو اضافه میکنید، انکپوتش رو میگذارید وسط چینش میکنید که دقیقاً وسط کامپتون قرار بگیره. 3Dش میکنید و همه کامپ ها رو میارید پرنتش میکنید به این نال آبجکته. خب من الان روتیشن نال آبجکت رو که فراخوانی کنم، میبینید که همگی الان میچرخن اما چرخششون درست نیست. برای اینکه چرخششون درست باشه، یعنی این پنل ها همیشه روشون به سمت دوربین باشه، اینجا یه گزینه افتر افکت داره. شما بیاد این 4 تا کامپ رو انتخاب کنید، کلیک راست کنید روش، از قسمت ترانسفورم اگه وارد بخش اوتو اورینت بشید اینجا 3 تا گزینه میبینید. این گزینه آخر موقعی که کامرا اضافه میکنید اضافه میشه. در غیر این صورت اگه کامرا نداشته باشید این گزینه براتون وجود نداره. اگه گزینه آخر رو تیک بزنید میگه چی؟ میگه که همیشه پنل های شما، آبجکت های شما، هر حرکتی که روش انجام بدید همواره روشون به سمت دوربینه و ما همینو میخوام. اینو اگه بزنید تیک بزنید و اوکی رو بزنید الان دیگه درست میشه. الان اگه روتیشن رو انجام بدید میبینید پنل هاتون الان دارن میچرخن اما همواره روشون به سمت دوربینه و دارن بهتون لبخند میزنن، یعنی پشتشون به سمت شما هیچ وقت نمیاد. خب این اون چیزیه که ما میخواستیم دیگه. خب الان میتونید که اینو انیمیت کنید، حالا کی فریم بدید. من اینجا از اکسپرشن تایم استفاده میکنم، میام اینجا اکسپرشن تایم ضرب در 100 رو بهش اضافه میکنم که این در هر ثانیه 100 درجه بچرخه. حالا برای اینکه کار من بهتر بشه میخوام یه عمق بهش اضافه کنم. میخوام چیکار کنم؟ میخوام این پنل جلویی وضوح داشته باشه و پنل عقبی یه کمی تار دیده بشه. برای این کار میام از گزینه‌های دوربین استفاده میکنم. خب دوستان عزیز، اگه تا اینجا از ویدیو لذت بردید حتما ویدیو رو لایک کنید و حمایتم یادتون نره. نمیدونم حالا چرا کانال رشد نمیکنه، شاید نکاتی که میگم واقعا به دردتون نمیخوره، چون کانال های دیگه ای هستن که
داخل این حوزه دارن کار میکنن با تعداد ویدیوهای کمتر و حالا نمیدونم نکات سطحی تر الان کانالشون بالاتر قرار گرفته و رشد خوبی داشته. ولی حالا نمیدونم چرا کانال من رشد نمیکنه. حتما داخل کامنت ها بگید اگه محتوا به دردتون نمیخوره که کلا ما کانال رو تعطیلش کنیم و وقت نذاریم روش. بریم برای ادامه کار، برای ایجاد عمق اون تاری که گفتم بیاید وارد حالا تنظیمات کامرا بشید. کامرا آپشن رو باز کنید. دپ آف فیلد رو که شما روشن کنید عمق دوربینتون روشن میشه. توی مرحله بعد بیاید اینجا دو ویو کنید و این رو از قسمت تاپ بیاید نگاه کنید. خب و الان باید فوکوس دیستنس رو تنظیم کنید. این گزینه چی میگه؟ میگه فوکوس دوربین شما کجا قرار داشته باشه. الان این رو تغییر بدید یک خط سفیدی میبینید اینجا قرار داره. من میخوام فوکوسم روی جلوترین پنل من قرار داشته باشه. خب بنابراین این رو میام تنظیم میکنم. ببینید روی این آبجکت جلویی من کدومشه؟ اینه. اینو قشنگ بیا تنظیم کنید روی این آبجکت جلویی که فوکوستون روی این آبجکت جلویی انجام بشه. خب اینو که تغییر دادید دیگه اوکیه. شما یک ویو کنید و بیاد اپرچر رو تغییر بدید. الان ببینید من زیادش که میکنم ببینید اینجا روش تمرکز صورت گرفته. دو تا پنل عقبی کلا تار شدن. حالا من انقدرم نمیخوام تار بشه، من میخوام که حالا یک کمی تار بشه، مخصوصا اون عقبیه. اینو کمش میکنم حالا تا یه حدی برسه. الان فکر کنم اوکیه دیگه. الان خوبه، تاری پشتم به یک اندازه هست. این هم شده از آموزش این جلسه. حتما جلسه آینده رو دنبال کنید چون که اونجا نکات تکمیلی تر رو میخوام خدمتتون عرض کنم و یه ترفند خیلی باحال رو میخوام بهتون بگم. فکر کنم دیگه چیزی باقی نمیمونه. تا جلسه آینده همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. یا علی و خدا نگهدار.